انجمن نیشتمانی کرد ل سوریه انا کسه بانگ ل ریوبریا پیاده کر کو دفج ترساندنا ولاتیان برده و کسین کو هاتنا رواندن سربست بردن. انجمن نیشتمانی کرد ل سوریه داخویان یک درباره حالت رواندنه این کج آلی چکدارین پارتیا یکتیا دموکراتیک پیاده و به در حق ولاتین کرد ل روجاوه کردستان انجام دادن بلاف کرد. و د داخویانه انا کسی ده هات که گروپک جچکدارن پیاده روژا یک شمی 26 سباتا سال 2023 هر یک جو کوران عبدالباقی عزم، احمد عبدالرزاق ملا احمد، سیف الدین حج محمد سیف الدین حج محمد رواندن. گروپا چکدارن پیاده یار نخوماندی دما رواندنه ده ترس و تندی بکار آنین و مترسی خستنا ناوا خلقه دا و کسین که هاتنا رواندن بر بجه کی نی دیار و برن و لپیش چاوین ولاتیان د ناوا بازار باجار قامشلو دا رواندن بزوره هاتا انجام دان به مبستا که ترسه د ناوا خلقه دا درست بکن. کسین که هاتنا رواندن تو زانیاری لسروان توننه. اف کریارن ریوبریا پیده بوجه نرازی بونه لجم ولاتیان و اف دمکه. هلمتا رواندن لجه گشتی دست بیکری با آرمانجا رواندن زاروکان جه لشکریان نچارا. داویدا انجمن نشمانی کرد لسوریه بتوندی حالت رواندن در حق ولاتین کرد شرمزار کرد و بانگ لپارتیا دموکراتیک پیده کرد که دفج رواندن ولاتیان برده و چارانویسا کسین رواندی اشکره بکه و یک سر وان سر بس برده.